سلام مجدد. امیدوارم حالتون دوستان عالی باشه. در خدمتتون هستم با یک پارت دیگه از کالوکیشن های آزمون آیلتس و امروز ادامه مبحث adjective noun combinations رو خواهیم داشت. چند تا کالوکیشن مفید رو با هم کار خواهیم که البته یک سری از جملات رو در پارت های قبلی کار کردیم، فقط می‌خوایم لغات جدیدی رو از داخلشون با هم کار کنیم. خب امروز یکم می‌خوایم در مورد گذشته و آینده صحبت کنیم. طبیعتاً خیلی به دردمون میخوره وقتی میخوایم رجوع کنیم به گذشته بگیم اینجوری بوده یا در مورد آینده. خب در مورد آینده ما یه جا هست میتونیم آینده رو خیلی همچین برایت ببینیم، آینده روشن، یعنی یه پیشبینی خوشبینانه ای داشته باشیم. جملهش این هست که البته در پارت‌های قبلی کار کردیم: being an optimist and expecting a bright future. پس bright future میشه آینده در واقع روشن. has been proven to be beneficial to health. Individuals who see the glass as half full rather than half empty usually live longer and report more positive moods. خب اینکه ما اپتیمیست باشیم، خوشبین باشیم و انتظار یه آینده روشنی رو داشته باشیم ثابت شده که برای سلامتی ما مفیده. افرادی که نیمه پر لیوان رو میبینن see the glass as half full میشه نیمه پر لیوان، و نیمه خالی لیوان see the glass as half empty. خب واژه بعدی ما در مورد حالا آینده هستش که تیره و تاره، یه بدبینی ما داریم در موردش. اون رو ما بهش میگیم bleak future. bleak future. مثلا میگیم prophets of doom and gloom generally predict a terribly bleak future. یعنی چی prophets of doom and gloom؟ افرادی که بدبینن نسبت به همه چی، نسبت به آینده. این یک عبارت هستش، prophets of doom and gloom. پس وقتی میخوایم در مورد افراد بدبین، افراد منفی صحبت کنیم، این میتونه عبارت خیلی خیلی قشنگی باشه، prophets of doom and gloom. خب ما یه جا هست میخوایم در مورد آینده خیلی نزدیک و آینده خیلی دور صحبت کنیم. آینده خیلی نزدیک رو بهش میگیم immediate future و آینده خیلی دور رو میگیم distant future. حالا هر جفتش رو در یک مثال خواهیم داشت. In the immediate future, it seems that our species should be able to live with the effects of climate change. Unfortunately, in the distant future, the way we'll live will be severely disrupted. پس ما immediate future و distant future. یه جا هست آینده غیر قابل پیش بینیه، نمیشه پیش بینیش کرد. یه جا هست قابل پیش بینیه. اگه آینده قابل پیش بینی شده، پیش بینی کردن باشه، ما میگیم foreseeable future. foreseeable future. مثلا although driverless cars will not be available for the foreseeable future, there will definitely come a time when we all use them. پس ما در مورد آینده‌ای صحبت می‌کنیم که نمی‌دونیم دقیقاً کیه، نمی‌تونیم یه پیش‌بینی دقیق داشته باشیم. در مورد بحث generations ما future و previous generations رو داریم. حالا هر دوتا رو در این مثال با هم کار کنیم. Future generations will probably، ببینید probably، قطعیت ندارم تو حرفم، not forgive us or understand us if we fail to take steps to reduce the environmental impact of our lives. Previous generations have the excuse، یعنی این عذر و بهانه رو دارن، that they were unaware of the damage they were causing. یعنی آگاه نبودن از اون آسیب هایی که دارن ایجاد میکنن. خب اگه گذشته دوری بوده، ما میتونیم از dim and distant past استفاده کنیم. همون distant past رو هم استفاده کنیم، ایرادی نداره، ولی خب صرفا داریم کالوکیشن قشنگتری استفاده میکنیم. Many people assume that slavery is something from dim and distant past. وقتی ما داریم نمازیش صحبت کنیم که دیگه تموم شده، حالا خیلی گذشته های دور بوده. کالوکیشن قشنگه. Shockingly, it has been estimated that a greater proportion of the human population is in slavery now than at any previous point in history. خب
در مورد فیوچر و پست صحبت کردیم. بریم یکم در مورد جابز و اکانومی صحبت کنیم، در مورد اقتصاد و شغل و اینجور چیزها. خب اولیش ما economic perspective داریم. خب مشخصه دیگه، ما دیدی داریم در مورد آینده از لحاظ اقتصادی. Whether all employees should be paid usually equally is perhaps a tricky question. Morally, از نظر اخلاقی it may make perfect sense. ببینید دوباره قطعیت نگفتم، نمیگم it makes perfect sense، با قطعیت صحبت نمی کنم. It may make perfect sense to reward each employee equally. Yet, from an economic perspective, حالا از دید اقتصادی, such a measure would probably act as a disincentive, encouraging laziness. ما یه جور رشد اقتصادی داریم. مثلا توی این جمله رو هم قبلا کار کردیم. Many governments measure their success in terms of economic growth. GDP figures indicate to them whether they have achieved their aims. However, this seems a peculiarly two-dimensional approach. Surely our happiness depends on other factors. خب اگه ما رکود اقتصادی داشته باشیم میتونیم بگیم economic downturn یا slump، هر جفتش درسته، یکشو میتونین شما استفاده کنین. مثلا there has been a global economic downturn یا slump since 2008, largely caused by the failings of large financial institutions. مؤسسات مالی، financial institutions. خب بریم حالا در مورد corporations صحبت کنیم. مثلا شرکت های چند ملیتی رو ما میگیم multinational corporations و فرصت های شغلی رو بهش میگیم job opportunities. این دوتا رو میخوایم برای یک مثال استفاده کنیم. I have mixed feelings. I have mixed feelings. یعنی یه جورایی نمیدونم موافق باشم، مخالف باشم، همچین حسم دوگانه است، خیلی درگیری دارم راجبش، یعنی قطعیتی ندارم در موردش. I have mixed feelings about the impact of multinational corporations. It is indisputable that they create employment and offer job opportunities, yet at the same time they drive down costs including wages and can be quite exploitative. یعنی چیزی که سوء استفاده کننده هست. Working conditions seem to have deteriorated recently. بدتر شدن. و working conditions شرایط کاری به نظر میرسه seem to have، و این seem to have به نظر میرسه، باز دوباره دارم یه جور قطعیت رو کمتر میکنم. خب بریم در مورد environment و science صحبت کنیم. کالوکیشن های زیادی داریم در همین 4 تا جمله که قراره کار کنیم، پس من ترجیح میدم جمله رو بگم بعد حالا کالوکیشن هاشو باهاتون کار کنم. It is sometimes argued that the widespread use of genetically modified crops could have unforeseen or unintended consequences. It may be that these plants have an effect on our natural environment which nobody either predicted or wanted. پس ما widespread use، استفاده گسترده، کالوکیشن قشنگه، widespread use. Genetically modified crops در واقع وقتی میان از لحاظ ژنتیکی دستکاری میکنن این ژنها رو در گیاهان و اینها، اینو ما بهش میگیم genetically modified crops. و natural environment هم که همون در واقع محیط زیست خودمون هستش، محیط زیستی که زندگی میکنیم. این 3 تا کالوکیشن ما بود. حالا بریم در جمله بعدی باز چند تا کالوکیشن رو داریم. As we use up وقتی کل یک چیزی رو استفاده میکنیم و تموم میشه، به پایان میرسه. Our non-renewable یا natural resources، یعنی منابع طبیعیمون. حالا شما یا میتونیم بگین non-renewable یا natural. And struggle to find new forms of energy. Our species probably faces a bleak future unless we can quickly find alternatives or change our energy-hungry lifestyles so as to reduce carbon emissions and greenhouse gases. 4 تا کالوکیشن داریم. یه دونش non-renewable و natural resources هست
که داریم در مورد منابع طبیعی صحبت میکنیم. یکیش energy hungry lifestyle، یعنی سبک زندگیمون که همش داره از این انرژی و منابع طبیعی استفاده میکنه. خیلی کالوکیشن قشنگی. energy hungry lifestyle. یکیش carbon emissions هستش و دیگری هم greenhouse gases، هم گازهای گلخونه‌ای. جمله بعدی ما The natural habitats of many endangered species have been destroyed. Natural habitat در واقع اون قلمرو، جایی که در واقع حیوانات زندگی میکنن. Natural habitats همون حیات وحشی هستش که حیوانات در اون زندگی میکنن. Of many endangered species، گونه های حیوانی که در معرض انقراض هستن have been destroyed. Thanks to global warming, our planet has changed irreversibly. به طور تغییر ناپذیر. irreversibly. ولی کالوکیشن ما اینجا global warming هستش. خب البته خودتون هم global warming رو میدونین، گرم شدن کره زمین. خب ما در مورد future و jobs and economy و اینها environment صحبت کردیم. البته 3 تا جمله دیگه هم مونده که در مورد environment و science هست. اینم بگم و این پارت رو به اتمام برسونیم. این جمله خیلی خیلی مهمه، دقت کنین. Technological advances and scientific breakthroughs. پس technological advances and scientific breakthroughs، پیشرفت‌های علمی، can be positive or negative. Information technology, social media, driverless cars, gene editing, and nuclear weapons all began life in the laboratory. بچه ببینید چند تا واژه از یک خانواده رو در کنار هم قرار دادم، صرفاً اون دایره لغات هم رو نشون بدم، گستردگیش رو. یکی technological advances و scientific breakthroughs. من میتونستم یکی اینا رو استفاده کنم، مثلا میگم scientific breakthroughs can be positive، اوکی؟ ولی اینجا اومدم یه معادل دیگه هم استفاده کردم که صرفاً بحث لکسیکال نشون بدم که دایره لغاتم بالاست. و حالا اومدم اینا رو براشون مثال آوردم. مثل چی؟ آقا مثلا information technology و مثل social media, driverless cars, gene editing یا nuclear weapons. اینا همه زیر مجموعه همون scientific breakthroughs هستش که من به عنوان مثال اینا رو آوردم که سپورت کنم صحبتم رو و از لغات بیشتری هم استفاده کنم. کاری که شما باید حتما در تسک تو رایتینگتون انجام بدین. خب واژه بعدی ما ماشین هایی هستن که مصرف سوختشون بالاست. اونا رو تو انگلیسی بهشون میگن gas guzzling cars. Unless we reduce our dependence on gas guzzling cars, the future looks bleak. Many argue that space exploration is a complete waste of time and money. کالوکیشن بعدی ما space exploration هستش. همین موشک بفرستن فضا و در واقع برای کشف فضا و پیدا کردن حالا سیاره‌های دیگه، ما یکی از واژه‌هایی که میتونیم استفاده کنیم space exploration هست. مترادف‌های زیادی میتونیم برای space exploration داشته باشیم که مثلا توی رایتینگتون سعی کنین لغات تکراری استفاده نکنین که بعداً در پارت‌های بعدی جایی که من میخوام بهتون یاد بدم چطور بتونین جلوگیری کنین از استفاده از لغات تکراری، اونجا در موردش مفصل باهاتون صحبت خواهم کرد. خب این هم از پارت امروز ما دوستان عزیز، امیدوارم براتون مفید بوده باشه و لذت برده باشین. تا پارت بعد، خدا نگهدار.